این همون دختریه که دربارش میگفتی؟ گفتی دوستش داری یا نه؟ نمیتونم چیزی بهش بگم. چرا؟ چون میترسم. از چی میترسی؟ میترسم چون نمیخوام از دستش بدم. کسی باید بترسه که بخواد کار اشتباهی بکنه. اما تو اونو دوست داری. باید عشقتو درست ابراز کنی. دوستت دارم. ساده است. میدونی چیه؟ اون فکر میکنه عشق ورزیدن و محبت کردن همش دروغه. جز درس خوندن به هیچی علاقه نداره. ما یه همکلاسی داریم. اسمش رحیمه. یه بار بهش پیشنهاد دوستی داده. اما تا همین الان ازش متنفره. دقیقاً از این میترسم. واسه همین حالا نمیتونم بهش پیشنهاد بدم، چون اگه یه وقت از منم متنفر بشه چی؟ واسه همینه که من همیشه جای ابراز علاقه ساکت میشم. خوشحالم که منو به عنوان بهترین دوستش میدونه. اینجوری میتونم هر روز ببینم.